اینطور نیست که هر صغرا خانم و کبرا خانمی فکر میکنه میتونه دیوینیشن انجام بده. اینکه استراکچری وجود داشته، به هر حال تاروت یک جادوی قدیمیه که جادوی جیپسی هاست و جیپسی ها قربانی بسیار سنگینی دادن، مکان رو قربانی کردن، خاک و ارز رو قربانی کردن. 4 تا تبع در این دنیا وجود داره که یکی از این تبع ها خاک خودشون رو قربانی کردن برای اینکه در زمان بتونن سفر بکنن. خاک دیگه ندارن و هر کسی میاد یک دک تاروت میگیره و شروع کنه کارت گذاشتن، دلیل نداره که آینده رو داره میبینه. سلام به اشاق علوم غریبه، کیا هستم. بحث بعدی بحث دیوینیشن یا سفر در زمان. وقتی در همین دنیا به سراغ ارگانیک های دیگه میریم، با اونها ارتباط میگیریم، موجودات که از لحاظ تکنولوژی از ما جلوان، در زمان از ما جلوان و بند کردن تایم رو یاد میگیریم، به گذشته انسان میریم یا به آینده انسان میریم، در زمان در همین دنیای مادی داریم سفر میکنیم و موجوداتی که فارغ از زمانن رو میبینیم که دنیای اونها دنیای فارغ از زمانی که مثل اجنه، و یاد میگیریم که اصلا چطور دارن این کار رو میکنن، چون اصلا بحث دیوینیشن رو اجنه به انسان یاد داده. شاید تو تاریخ مثالای خیلی زیادی از جیپسی ها بگیر که مکان رو قربانی کردن. هیچ وقت جیپسی ها جای ثابتی برای زندگی ندارن و برای اینکه دیوینیشن رو یاد بگیرن و به هر حال بزرگترین معاملاتی که میبینید در پشت سیاست های دولت ها و ملت ها وجود داره، وقتی درک نمی‌کنید چرا، علوم غریبه بهت یاد میده. یکی از بحث ها همیناست، چه قدرت های ماورایی برای چه جنریشن هایی بوده، برای چه مردمانی بوده، چطوری اینها رو به دست آوردن. و بحث دیوینیشن خب الان چیزی که زیاده اینه که افرادی که ادعا میکنن میتونن آینده رو ببینن. طرف میگه من فال قهوه میگیرم، میگه من تاروت میگیرم، میگه من با انواع روش ها، از آینه بگیر تا خیلی از روش های دیگه، میتونم از استرولوژی بگیر تا خیلی از روش ها، میتونم آینده تو رو بهت بگم. در صورتی که دیوینیشن پله 5 جادوه. اصلا بحث راحتی نیست. اینطور نیست که هر صغرا خانم و کبرا خانمی فکر میکنه میتونه دیوینیشن انجام بده. اینکه استراکچری وجود داشته، به هر حال تاروت یک جادوی قدیمیه که جادوی جیپسی هاست و جیپسی ها قربانی بسیار سنگینی دادن، مکان رو قربانی کردن، خاک و ارز رو قربانی کردن. 4 تا تبع در این دنیا وجود داره که یکی از این تبع ها خاک خودشون رو قربانی کردن برای اینکه در زمان بتونن سفر بکنن. خاک دیگه ندارن و هر کسی میاد یک دک تاروت میگیره و شروع کنه کارت گذاشتن، دلیل نداره که آینده رو داره میبینه. خیلی خیلی نیاز داره به تأمین انرژی. این تأمین انرژی هم از 3 تا روش بیشتر ممکن نیست. یا از کریستال ها و انسان ها که اصلی ترین روشه تأمین انرژی از کریستال ها رو که خیلی توضیح دادم و اصلا برمیگرده به گریت ها و برمیگرده به استفاده دینامیک یا استاتیک از کریستال ها. تأمین انرژی از انسان ها و اساتیدی هستن که سایکیک هستن و این انرژی رو در اختیار ماها میذارن و من در اختیار شاگردانم این انرژی رو همیشه میذارم و وقتی که ریکی میکنم یا هر جوری اذنی رو در اختیارشون میذارم، مفتاحی رو میدم، سیجلی رو میدم، همه اینها شاگردانی از من که وارد بحث استادی میشن، قسمت 3 آموزش، بهشون یاد میدم که چطوری اذن رو به نفر بعدی بدن و این اذن انتقال پیدا میکنه. اذن چیه؟ اذن خلق جادوه. تامین انرژی ها یکیش گفتم کریستال ها انسان ها بود، یکی دیگهش بحث شاید شیاطین و فرشتگان و خدایان، یعنی تامین انرژی همون رو بیایم از غیر ارگانیک ها بکنیم و اونها بیان دخل و تصرفی برای ما در انرژی انجام بدن. کرنسی اونها انرژیه و خیلی ساده میتونن این کار رو انجام بدن. یه بحث دیگه هم بحث ریاضت، بحث زجر. این رو میبینید که در عرفان، در متدهای مختلف مکاتب مذهبی ازش استفاده میشه
که خلق میکنن انرژی رو. مکاتب فکری و مذهبی اصلا اهمیتی نداره که شیطان پرسته یا خدا پرسته. وقتی انرژیت رو به یک موجود دیگه تقدیم میکنی، طبق استراکچر اون موجود، اگر اون موجود گفته منع حیوانی بکن و گوشت حیوانی نخور و بهت قدرت هایی میدم، دقیقا در روحانیتش این اتفاق میفته. چه اسلام، چه مسیحیت، چه شیطان پرستی. حالا متد فرق داره. اونی که شیطان پرسته میگه خاک مرده بپوش، یعنی خاکستر مرده سفید رنگه و تمام بدنت رو از خاکستر سفید رنگ پر کنی. حالا چله نشینی داره، حالا تایم های مختلفی داره که کی به چه هدفی داره این کار رو میکنه اون شخص. یا باید برگردان انرژی در بدن وجود داشته باشه در شیطان پرستی. یکی برمیگرده میگه باید اینها ادرار بخورن، مدفوع بخورن، در صورتی که برگردان انرژی، چیزی که از بدن خارج میشه دوباره باید وارد شه به بدن. همه این مکاتب و مذاهب فکری در کلاس های اولیه علوم غریبن و دارن موجوداتی رو پرستش میکنن که موجودات بسیار قوی تری ازشون وجود داره و بسیار افکتیو تر و نیازی نداره انسان همیشه تسلیم و برده باشه. انسان میتونه محترم در بین این موجودات بشینه و سرش رو خم نکنه جلوی این موجودات. ولی ژن خدایی درون انسان رو وادار میکنه به بردگی، به بندگی. افراد معدودی که از این ژن فرار کردن سایکیک ها هستن. حتی اربابان سرخم میکنن جلوی این ژن. پله بعدی، طبقه بعدی استعدادهای جادویی دسنسیوم سفر در مکان، سفر در دنیاهای دیگه است. دنیای سایکدلیک، رلم رویا، جاهایی که وقتی میبینیدش، موجوداتش رو میبینید و پارامترهاش رو میبینید، از دنیای فیزیک انقدر فاصله میگیره که تعریفتون از همه چی به هم میریزه. مغز ویژگی هایی داره، مثلا مغز میتونه بعد فاصله رو درک بکنه. با شنوایی میتونه حدس بزنه یک منبع تولید فرکانس کجاه، چند متر باش فاصله داره، چپش راستش، مختصاتش کجاه. ولی وقتی به ابعاد دیگه میرید که همه اینها رو از دست میدید، رنگ ها رو از دست میدید، تعریف نور دیگه اونجا ثابت نیست، جاذبه اون کار رو نمیکنه، تازه میفهمید که چقدر ما کوچیکیم در این دنیا. وقتی موجودات دیگر رو میفهمید و قدرت هایی که اونها دارن رو میبینید، متوجه میشیم که چقدر موجوداتی که در این دنیا دارن دخل و تصرف میکنن و پرستش میشن در این دنیا هیچ کارن و چقدر میتونن کارهایی بکنن هیچ کاری نمیکنن و چرا هیچ کاری نمیکنن. بحث آخر ایمورتالیتیه یا جاودانگی، که انسانهایی که در نقاط خاصی از زمان و مکان جاودانه میشن و همیشه میتونن در این دنیاها دخل و تصرف داشته باشن. درسته الان در بعد چهارمن، ولی میتونن برگردن به بعد سوم، کارهای انجام بدن و برن. کیان؟ و در مورد گاندی، در مورد محمد، در مورد خیلی از این انسانها صحبت میکنیم و خب بحث پیغمبران جداه، ولی بحث انسانهایی که پیغمبری داشتن و به این مورتالیتی رسیدن باز هم بحث جداییه. هر چه که ما یاد بدیم جادو چیه، ابعاد دیگه چیان، موجودات دیگه چیان، تا نرید و نبینید خودتون بیارزشه. تمام تفاوتش اینجاست. انسان قابلیت ذهنیش بر اینه که فکر میکنه برتر، فکر میکنه خیلی میدونه، فکر میکنه خیلی میفهمه، تا جایی که مواجه میشه با واقعیت و میفهمه هیچ نمیدونسته و هیچ نبوده. انسانی که در قدم اول ماوراه و حالا در هر پله‌ای، در پله سوم باشه، در پله دوم باشه، مثلا با یه موکل ارتباط داره، یه جن رو دیده، چند تا خواب صادقه میبینه، فکر میکنه دیگه به اوج
استادی ماورا رسیده، در صورتی که وقتی به دنیاهای دیگه میره میفهمه هیچی نبوده و چه خبره تازه در اسکیل بزرگتر.